شاید کودک از نظر بزرگسالان گاهی عاطل و بیکاره به نظر برسه که کار مشخصی نمیکنه، ولی در واقع اصلا اینطوری نیست. کودک همواره یک ذهن پر از ایده داره و یک روح پر از انگیزه برای اینکه به کارهای مختلف بپردازه. من که در این 10 سال شاهد بچه ها تو مدرسه طبیعتم میبینم که اونا صبح زود، خیلی زود پدر مادرشون بیدار میکنن که من مدرسم دیر میشه و از لحظه‌ای که میان تو مدرسه مشغولند به کاری که خودشون میدونن تا وقتی که میخوام برن و باید اونا رو به زور از مدرسه بیرون کرد، زور که میشه و الا حاضر نیستم برن. ولی شرط این که بتونن به این برنامه بپردازن و در جریان اون تجربه بیاندوزن اینی که بزرگترها فضای اونها رو سر سامان ندن، اونها رو محدود نکنن، برای اونها برنامه نریزن، اونها رو رها کنن، بذارن که خودشون باشن. کمتر چیزیه که اونا به اندازه ولگردی بهش نیاز داشته باشن، به اندازه یلگی نیاز داشته باشن، در حالی که ولگردی در چشم بزرگترها یه امر باطلی است که نباید صورت بگیره. اونا میگردن ببینن کجای برنامه بچهشون 1 ساعت خالی داره تا اون 1 ساعت رو با یه چیزی پر کنن، یه چیزی بچپونن اون تو. به نظرم که پدر مادرها بایستی و جامعه بایستی از ولگردی، از واژه ولگردی دوباره اعاده حیثیت کنن و اون به عنوان یک چیز لازم قبول کنن. امروز پدر مادرها اصلا از بچه ها غافل نمیشن. شما تصور بکنین یه بچه توی آپارتمان 40 متری 50 متری با پدر مادری زندگی میکنه. هر لحظه‌ای که در هر جای این خونه هست زیر چش پدر مادره و اونها میتونن این رو ببینن که داره چه میکنه، در حالی که خیلی از وقتا بچه نیاز به این داره که کسی ندونه او چه میکنه. من یه تجربه از خودم بگم. من بچه هم تو خونه کاملا ولو بودن، هر کار دلشون میخواسته بکنن. هیچ وقت من اونها رو از هیچ کاری باز نداشتم. اما حالا وقتی از خاطرات بچگی خودشون میگن که ما منتظر بودیم که شما از خونه برین بیرون و ما یه کارایی بکنیم که نمیخواستیم در حضور شما بکنیم. مثلا ما میرفتیم تو کمد و در رو میبستیم و 2 تا کارد میوه خوری برمی داشتیم و با هم کارد بازی میکردیم یا کبریت میکشیدیم. اون چیزی که در هر صورت کودک دلش میخواد که اون رو در یه شرایطی بکنه که امکان این که کسی امر نهی کنه وجود نداشته باشه. خیلی از پدر مادرها وقتی میان مدرسه طبیعت، اجازه‌ای که برن تو محوطه جای بچه‌ها که ندارن، ولی از دور میتونن شاهد کارشون باشن و بعد تعجب میکنن که بچه‌هاشون مشغول چه کارهایی هستن که اونا هرگز فکر نمی‌کردن که بچه‌هاشون دست به چنین کارهایی بزنن. مثلا به نظرش میرسه که بچه‌ش یه بچه محافظه‌کاره و حالا میونه داره یه کار بسیار شجاعانه‌ای میکنه، گستاخانه داره از یه بلندی میره بالا یا از یه جای بلندی خودشو پرت میکنه یا امثال این. در هر صورت باید از بچه‌ها غافل شد. دوره‌ای که ما بودیم دوره سختی بود، بچگی سختی بود. جامعه نسبت به بچه‌ها روی خوش نشون نمیداد. اگرچه که ما در محیط خانه عزیز بودیم ولی اختیارات اجتماعی نداشتیم. به ما میگفتن که هر وقت که کلاغ روی دیوار روی درخت قار کرد، بچه هم باید جلوی بزرگا حرف بزنه. یعنی هیچ وقت ما اجازه حرف زدن جلوی یه آدم بزرگ نداشتیم. من اولین باری که برای یک جمع صحبت کردم وقتی بوده که لیسانس گرفتم، سربازم و رفتم سر کلاس دبیرستان دارم درس میدم. این اولین باری که من با یک جمع بزرگ صحبت کردم. هنوز صحبت برای جمع برای من کار سختیه، دست و پامو گم میکنم، نمیدونم بعد چطوری حرف بزنم. اما همه این محدودیت‌هایی بود که تو خونه بود و ما تو خونه نمیموندیم. ما وقتی شیطنت میکردیم به ما میگفتن برین بیرون بازی کنین. اما الان چی؟ الان نه بیرون وجود داره و نه بازی وجود داره.
و ما لازم داریم که دوباره این بیرون رو و این بازی رو برای کودکان تأمین کنیم. در واقع وقتی ما کودک رو به حال خود میگذاریم و همه چیز رو تجربه میکنه. این اون جایی است که کودک میخواد خودش رو به خطر بندازه، میخواد ریسک بکنه و میخواد خودش رو بیازمایه. این ریسک کردن در شرایطی که هیچ کس نباشه و هیچ کنترل رو کودک نباشه البته میتونه بسیار خطرناک باشه. ولی در مدرسه طبیعت ما این ریسک رو به شکل محدود و کنترل شده اجازه میدیم. یعنی از دور تسهیلگران مراقب بچه ها هستن و اجازه میدن که اونا ریسک بکنن و با ریسک کردن در واقع ارزیابی ریسک خودشون رو تقویت بکنن، بدونن که توانشون در کجاست، بدونن چه کارهایی میتونن بکنن. آنیتای جانگوله خاله حسابی خاموش شد؟ مطمئنیم دیگه؟ باید صبر کنیم ببینیم حسابی خاموش شده یا نه. جوانها و نوجوانهایی که چنین تجربه در کودکی ندارن و در بزرگسالی دست به کارهایی میزنن که حیرت انگیزه. اصلا صلاح نیست که چنین کاری انجام بشه. اون جوانی که توی بزرگراه لای ماشین ها با سرعت 140 کیلومتر لایی میکشه و میره، آیا این ارزیابی ریسک داره به نظر شما؟ او اصلا میدونه که چه اتفاقی میفته؟ خب تو ماشین داره میره که هیچ اتفاقی نیست. اتفاق اون زمانیه که یک حادثه پیش میاد، ترمزش میبره یا کسی جلوش میاد یا یک جلوش یه چاله ظاهر میشه و شما در اونجا میبینید که یک دفعه یک فاجعه بروز میکنه. چرا که اون نمیتونه همه اینها رو از قبل پیش بینی کرده باشه. کسی میتونه اینا همه رو پیش بینی کرده باشه که در کودکی به دفعات کارهای مختلف رو که به درجاتی از خطر همراه هستن انجام داده باشه و بتونه بفهمه که هر کاری تا چه اندازه خطرناکه. کودک رو ما در مدرسه طبیعت یله میگذاریم، آزاد میذاریم که هر کار دلش میخواد بکنه. اما همطور که عرض کردم تسهیلگران از دور مراقبش هستن. ما او رو رها میکنیم، آزاده که هر چه میخواد بکنه. ولی یه چشم مراقبی هست که نذاره که او تا زمانی که به اندازه کافی ارزیابی ریسکش قدرت نگرفته و تقویت نشده ازش مراقبت کنه. به خصوص کودکان وقت روزهای اول و ماههای اولی که میان به مدرسه طبیعت هنوز تجربه کافی ندارن از خودشون و از محیط، از توانایی خودشون و بنابراین بیشتر احتیاج به مراقبت دارن. ولی وقت جلو میرن آرام آرام دیگه ما میتونیم اونها رو خیلی آزاد بذاریم. و من در مواردی تو مدرسه ها شاهد بودم که حتی دیگه بعد از اینکه مثلا یه سالی کودک میاد دیگه حتی میشه رهاش کرد و اصلا نیاز به مراقبت و مواظبت نداره، چون خودش میدونه چه میکنه. یعنی اگر این آزادی و رهایی به تدریج صورت بگیره و کنترل شده صورت بگیره، آرام آرام به جای میرسه که کودک از خودش، از توانایی خودش، از شرایط محیطش به اندازه کافی باخبر هست که براش حادثه ناگواری پیش نیاد. دلنگرانی های والدین نشون میدن که شما در مدرسه اینها رو خیلی به حال خود میگذارین و بعد اینا در جامعه ممکنه به این اندازه آزادی عمل نداشته باشن و وقتی اونجا محدود بشن دچار سردرگمی بشن. من اطمینان دارم که چنین اتفاقی نمیفته. تجربه خود ما هم در این 10 سال میگه که چنین اتفاقی نمیفته، برای که اونها در خلال این تجربه رهایی همه چیز رو یاد میگیرن.
اینو یاد میگیرن که کی از اونا بزرگتره، کی کوچکتره، کی از اونا قویتره، کی ضعیفتره، با هر کسی باید چه نوع تعاملی داشته باشن. علاوه بر این مدرسه برای خودش قانون داره و بر اساس اون قوانین میدونن که بعد وارد هر محیطی که بشن اون محیط قوانین و آدابی برای خودش خواهد داشت و باید اونا رو ملاحظه کنن.